پدر بر پسر گفت به قهر. پدر بر پسر گفت به قهر که تو آدم نشوی جان پدر. حیف آن عمر که ای بی سر و پا در ره تربیتت کردم صرف. دل فرزند از این حرف شکست، بیخبر از پدرش کرد سفر. رنج بسیار کشید و پس از آن زندگی گشت به کامش چو شکر. عاقبت دولت و پادشاهی یافت، صاحبی ملک شد و صاحب زر. چند روز بگذشت و پس از آن امر بنمود به احضار پدر. پسر از غایت خودخواهی و کبر نظر افکند سراپای پدر. گفتی که تو آدم نشوی، تو کنون شفقت و جا هم بنگر. پیر خندید سر افکند به زیر. گفتی این جمله برون گشت ز در. من نگفتم که تو حاکم نشوی، گفتم آدم نشوی. جان پدر. براو.